سلام، قانونی هستم. با هم داریم کتاب افتر استیو رو میریم جلو. این کتاب قسمت اولش رو با هم بررسی کردیم. اونجا شروع شد که جانی آیو با استیو جابز خیلی رفیق بود، ولی خب از اون سمت جانی آیو با تیم کوک کلا زاویه داشتن. تیم کوک توی قسمت ساپلای بوده و جانی آیو توی قسمت طراحی محصول، کسی که پارتنر معنوی استیو جابز میگفتن و خیلی با هم رفیق بودن. رفتیم جلو تا جایی که سال 2019 بعد از رونمایی مک پرو و توضیحاتی که جانی آیو به تیم کوک داد، جانی آیو برای همیشه اپل رو از بین حضار ترک کرد. خب اینجا کتاب میره فصل اولش رو شروع میکنه و میره سال 2011. اسم این فصل هست یک مورد دیگه. سال 2011 جایی که رونمایی آیفون قرار بود انجام بشه و این رونمایی با بقیه رونمایی‌ها فرق داشت. اولین رونمایی بود که استیو جابز قرار نبود این کار رو انجام بده. تیم کوک قرار بود برای بار اول رونمایی آیفون رو انجام بده. جانی آیو لباساشو داره میپوشه، اما نه به سمت برگزاری همایش، به سمت خونه استیو جابز. خونه‌ای که دیگه تبدیل به بیمارستان شده و پر از دستگاه‌های پزشکیه. جانی آیو میگه وقتی که رفتم و بین اون همه دستگاه دیدم استیو جابز رو و این که چقدر لاغر شده و حرکاتش محدودتر شده، میگه خیلی عذاب کشیدم و بهش گفتم که باز هم کار میکنی؟ گفته اپل برای من هیچ وقت شغل نبوده و همیشه اپل رو دوست داشتم و با نگاه دیگه بهش نگاه کردم. یه دونه مانیتور و یک تیوی بزرگ برای استیو جابز گذاشته بودن که اون همایش رو و اون رونمایی رو از تو اتاقش نگاه بکنه. همه نگران رونمایی تیم کوک بودن به خاطر اینکه اولین رونمایی تیم کوک بود و در مقابل کسی بود که چند دهه به عنوان یک آیکون بهش نگاه میکردن. کسی که با ادیسون و داوینچی مقایسش میکردن. کسی که بهش لقب مرد صحنه رو داده بودن. استیو جابز مرد صحنه بود. اگه یادتون باشه موقع رونمایی از اولین آیفون اون رو یک تلفن، یک موزیک پلیر و یک دستگاه ارتباط اینترنتی معرفی کرد و این جمله رو چندین بار تکرار کرد. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. استیو جابز موقع رونمایی از مکبوک مینی اون رو از داخل پاکت نامه در آورد. استیو جابز معروف بود به این که میتونه با داستانهای ساده همه رو روی صحنه به وجد بیاره. همه نگران این بودن که تیم کوک چجوری میخواد از این آیفون رونمایی بکنه. به خاطر همین یکی از سالن‌های کوچیک رو بهش اختصاص دادن. برخلاف سالن‌های قبلی که سالن‌های همایش اصلی اپل بود، این دفعه یکی از سالن‌هایی که بیشتر از 300 نفر ظرفیت نداشت رو انتخاب کردن تا تعداد منتقدین و روزنامه‌نگارای کمتری توش جا بشه. تیم کوک قرار بود از آیفون 4S رونمایی کنه. آیفونی که تمام کارمندای اپل اونو به نام 4 استیو برای استیو اسمگذاری کرده بودن. داستان استیو جابز برمیگرده به چند دهه گذشته، جایی که تو گاراژ خونه‌اش با کمک وزنیاک اولین پیسی رو با همدیگه ساختن و اپل 2 موقعی که ریلیز شد یک رقیب جدی شد برای آی بی ام و بیش از 100 میلیون دلار کسب درآمد کردن. داستان ثبت اپل هم جالبه. استیو جابز علاقه زیادی به گروه بیتلز داشت و اسم استودیو گروه بیتلز اپل بود. به خاطر همین اپل کامپیوتر رو برای شرکت اپل انتخاب کرد. سال 1984 در یک رونمایی بسیار ویژه استیو جابز مکینتاش رو نمایی کرد. تمام سالن رو تاریک کرد، هیچ نوری وارد سالن نشه
و بعد مکینتاش رو روشن کرد و مکینتاش خودش صحبت کرد. من مکینتاش هستم. Hello, I am Macintosh. همه چی خوب میرفت جلو تا سال 1985 که به یک بار کاهش فروش رو اپل تجربه کرد و هیئت مدیره عذر استیو جابز رو خواست. 2 مدیر عامل بعد از استیو جابز اومدن. جان اسکالی که مدیر عامل قبلی پپسی بود که اوایلش خیلی خوب کار کرد، ولی خب اپل به دلیل اینکه خیلی دیر وارد بازار لپتاپ شد سهم بازارش رو به مایکروسافت باخت و به خاطر اختلافات داخلی اسکالی رو کنار گذاشتن. بعد از اون اسپینلر اومد که بعد از 2 سال مدیر عاملی و حدود 2 میلیارد دلار هزینه تراشی برای اپل راهی جز ورشکستگی برای اپل نذاشت. ورشکستگی که گره خورده بود به خرید شرکت کامپیوتری به نام نکست، شرکتی که استیو جابز در زمان تبعیدش از اپل خودشون رو درست کرده بود و اینطوری شد که یکی از بزرگترین کامبک های تاریخ در بیزینس و یکی از جذابتریناش با برگشت استیو جابز به اپل رقم خورد. تموم شدنی.